دوستا و قومای گل سلام. از مو کست بسیار تیز بارش میباره و از ما کل کنارم کست وازشتم امزو خاطر میتنه آواز کست کم کوالیتیشی شاید منیش اثرانداز شونه موضوع بابت کست معذرت میخوایم. خب دوستا کست در نظر از ما این بسیار اهم ویدیویی که ما امروز کست جور منم از خاطر ازو ما کست اهم ویدیو میگم چرا که ما میخوایم تعلق یک نظریه را قد واقعیاتی که در زی روزا کست موشه قد از کست ما یک ربط بدم و ما در زی نتیجه رسیدم ما کست پیشگاهی کست مگم که یک کست شکست یک کلان نظریه است که امپلیکیشن ازو برای آزره برای مردم از مو کست بسیار بسیار زیاد است. خب شما خبر استین ما از پیش قش وعده کردم که ما نیوز را نرمالی انالیسیس کست نمونم روزانه خبریار کست ما کور نمونم لیکن اگر گو تاریخی واقع شد ما بریزو کست ضرور کست کوشش مونم نقطه نظر از خود کست پیش کنم و امپلیکیشن از اور کست برای آزره کست کم از کم مطابق فهم از خود کست او رو مطرح کنم. خب شما در این دوران وش کردین جنگ اسرائیل و ایران شد ما درباره زو کست گو تفسیر نکردم وجه از خاطر زی تفسیر نکردم که تفسیر نگار بسیار بسیار کست زیاد بود سوشل میدیا کست پر از تفسیر نگار بود و لمحه زور کست هر کنار و گوشه زور کست تفسیرها مشد و از خاطر کست ما ضرورت محسوس نکردم که ما هم کست امو گوار کست بیشنم پیش شما کست ریپیت کنم. خب لیکن گابی که امروز کست ما میزنم از خاطر از ما کست ایرا مگم چرکی اکثر قوما کست یا اکثر دیگه مردم کست از این انگل که در ما کست واقعیت را توغنم از این انگل کست اونا توغ نکده لیکن چرکی این واقعیت کست از این انگل که ما در توغنم او برای قوم از ما کست اهم است برای مردم از ما مطابق فهم از ما کست شما کست میتونین دیسگری کنین قد از ما مطابق فهم از ما چرکی اهم است. دو خاطر کست ما رو میخوایم امشب کست کاور کنم. خب پیش ازی که ما برم واقعیت را بگم و تعلق از قد نظریه بگم و ما بگم که چرا ما کست ایره یک شکست از این نظریه خیال منم ما کست اینجا یک دیسکلیمر میدم. این دیسکلیمری ترسته چرا که ما واقعیت را که ما ذکر شروع منم و تعلق ده ملکا داره ده مردما داره ده عقاید کست داره مردما خاص عقاید داشتن خو نظریه کست بس تعلق قد خاص عقاید است شاید مردما بعضی اونایی که گوش منه شاید اونا را ایتر محسوس شونه که ما کست یار خلاف یگو عقیده کست گپ میزنم یا ما خلاف یگو مردم گپ میزنم یا ما مطلب خلاف یگو ملک گپ میزنم ما باید کست پیشگاهی دیسکلیمر بدم که ما کست خلاف یگو ملک نیستم خلاف یگو عقیده کست نیستم وجهی که مطلب ما از این نقطه نگاه کست توغمونم ای است که ما میخوایم حقیقت را کست پیش قوم کست بیلم او حقیقت را که مطلب در نظر از ما حقیقت معلوم شد. ما از این پیشم گفتم که باز دوباره کست ریپیت کنم که مطلب این نقطه نگاه از ما است. شما میتونین قد از ما دیسگری کنین شما میتونین از خود دلایل کست داشته باشین ما خوش میشم اگر شما او دلایل خوره اختلاف نظر قد از ما کست شیر کنین ما کست واقعا کست خوشحال میشم اگر واقعا برای مردم از ما مفید باشه ما اور کست شیر ونم قد شو کردیت داده قد نامشم کست گرفته اور کست شیر. خب در نظر از ما کست دیسکلیمر شد برای اینکه ما میخوایم دوستا مطمئن باشه که ما مقصد از ما کست حمله بلی یک عقیده نیه حمله بلی یک ملک نیه بلی یک مردم نیست بلی یک چیز نیست صرف ما میخوایم وقایعی که در من دنیا کست در او میشه امور کست از اون نگاهی که مطابق فهم خود کست رو اینترپریت کنم برای شما کست. خب در نظر از ما کست مقدمه کافی شد ما نمیخوایم کست شما کست خواب برین مای محرم هم کست مای محرم است شب روزای محرم از خاطر کست ما تسلیت مگم ایام مای محرم را کست برای تمام قوم کست اکثر قوم کست محب اهل بیت است ما کست برای تمام از کست این روزا کست تسلیت میگم. خب اول پیش از اینکه ما نظریه را بگم ما کست چند واقعات را کستم برای شما کست قصه منم این واقعه است که شما دیدین لیکن شاید شما کست از دیگه انگل میگن ما کست کمورم از مختلف انگل میگن. خب اول نه تا واقعه کلوشت ما مطلب یک دو دنر کست صرف به عنوان یک مثال کست از اینجا کست ذکر شروع متر شما ضرور ویدیوهایش کست وش کردین چیزایی کست اسپیش چی میشم کست تیر میشه سوشل میدیا پر است از این رنگ ویدیو از این رنگ چیزا کست. خب اول نه چیزی که مطلب ما را کلو کست متاثر کرد امروز کست ما بله سوشل میدیا یک دنه ویدیو یک دنه زن را کست وش میکردم یک دنه زن کست که مثلا کست د لهجه کابلی کست گپ میزد فوتو چیزی
پاسپورت شکسته ده دیست چی دمنی مدیکال استور رفته دیگه مردم هم هسته اونجا دیگه خریدار هم هسته که غالبا ایرانی هسته دیگه او کسته منی مدیکال استور کسته پاسپورت خور کسته برو بدر کده نشو میده که مطلب او برادر کسته ما پاسپورت دارم ما کسته ویزا گرفته ما کسته قانونی منی از این ملک مادوم کسته ما غیر قانونی کسته نیستم به شک مطلب ما از افغانستان هستم ما کسته پاسپورت گرفتم پاسپورت کسته سفارتشم کسته ویزا داده ما کسته قانونی منی از ملک مادوم ما کسته دوایی میخوایم بچیم کسته ناجور است و ما کسته استو مفت نمیخوایم ما کسته استو پیسه داده کسته تور میخوایم لیکن مدیکال استور ولا کسته درو انکار نکنه ما کسته تور دوایی سودا نمیتونم بس زن کسته درو مگه یار یک تو انسان استی ما انسان استم دیگه آیا تو میخوای کسته اولاد از ما بومره تو کسته آیا خواهش است تو کسته امی است دیگه او دکاندار کسته بازم کسته بلیش کسته سرانداز نموشه مگر نه ما کسته د اتباع خارجی یعنی د فارنرز کسته ما مدیکیشن کسته یا دوایی کسته سودا نمونی مطلب این کسته مر بسیار بسیار کسته متاثر کرد هر ملک کسته بیشک مطلب از خود قانون داره بیشک مطلب تو باید ویزه گرفته چیزا گرفته بوری لیکن وقتی که تو موری اینال مثلا ما خبر نیم دیگه ملکان مثلا مدیکال اینال مثلا د ملکای غربی ما تمامیش نرفتم مثلا کسته د امریکا اگر تو د منی ایمرجنسی ډپارټمنټ کې موری از تو کس از تو پرسان نمونه تو پیسه داره تو کسته پیسه نداره نه تو کسته غریب استی تو سیٹ استی تو بیل ادامه تنه نمیتنه شناخت کارت داره نداره پاسپورت داره نداره فرم سال تو هیچ چیز است تو پرسان نمونه اول تو علاج منه اول تو کسته استیبل منه از او بعد کسته تو او کسته دزو که اسمش که تو د ایمرجنسی ډپارټمنټ کسته بوری مثلا کسته تو شدید کسته ناجور شده باشه مثلا دیگه علی مثلا اگر تو ریگولر پیش دکتر مونیاری خاطو کسته د فارمسی رفته دیگه علی مطلب فارمسی اینجا هم کسته تو تا تو البته اینج کسته نسخه دکتر میخوای مطلب اینج دورنگ دوایی است بعض دوایی که مطلب اوور د کاونتر است این مثلا تو نسخه دکتر نمیخوای تو کسته زر استور کی بر تو پیسه کی تور بدی تو هیچ چیز نمیخوای صرف تو پیسه میخوای تو کسته میگره د بنیاد ازی که تو قانونی غیر قانونی کس از چیز کسته پرسان نمونه دوایی تو میخری مطلب نسخه نمیخوای بس تو کسته خریده میتنی لیکن او دوایی که نسخه میخوای چر که اونا مطلب باید دکتر کس چیزا کنه چر که دوایی کسته ساید افکتس داره دیگه او کسته میتنه کسته انسان کسته ناجوری شیر چیزا کنه اگر تو دکتر کسته صحیح دایگنوز نشتی صحیح تو دوایی نده زو خاطر بعض دوایی کسته نسخه میخوای بس برای زو کسته تو باید نسخه دکتر کسته داشته باشی علاوه از که تو پیسه داشته باشی تو کسته باید نسخه دکتر هم کسته داشته باشی خب بعضیاش کسته تو اگر اینشورنس داشتی کسته کاورده به هر حال ما دمنیزی بهسان مور ما کسته اصل طرف یک گپ مور مطلب یکی مطلب زن درون شوم داد که پاسپورت داره ویزا داره مثلا کسته پیسه داره درو کسته نسخه داره د پیش نسخه دکتر است مطلب درون شوم دیار ما اینی دوایار میخوایم اولاد من ناجور است اینی پیسه شی اینیم کسته ما قانونی هستم دیگه او مدیکال استور ولا کسته درو کسته گفتم ما کسته تستو دوای سودان این کسته بری مر کسته کم سے کم بسیار کسته متاثر کرد خب یک واقعه دیوم واقعه کسته شاید شما کسته وش کده باشین مطلب ویدیو نشوم ده که مثلا یک بلوک مثلا کسته ما خبر نیم مطلب انتظامیه والا کسته دوزو بنیاد نه چیز است غالبا شاید پلیس است دیگه اونا کسته در رید منی چیزا منی یونیفرم است یک دونه کلان کارخانه کسته د منی رید نه کارگر اب چارگو توتانه از بعد کسته نشوم ده که مطلب اونا کارگر کسته میگره تمام شکسته دستایش کارگر دستای دیگه کسته یک دستی بلی شانش یک دستی دسته دیگه کسته اونا بلی بس سوار کده اونا کسته رد مرز منه به هر حال دیگال او مردما کی د کار مادن خو لازمی است پس پوش چی یا که زن درن اولاد درن اگر زن ندرن ایکو وابه درن اگر ایکو وابه ندره خوار برار درن خلاصه کسته اگر خوار برارم ندرن هیچ چیز مطلب جرجو استن کم سے کم خو پس پشت خو خگو اتاق خو درن منی زو اتاق خو نه خگو سامان خو درن دیگه مو تر بیچارگورم هیچ چیز خالی مو یک مو کالای کارش که دجان چه مو چپلیش قدم زولا کسته شیر برو بدرن دیگه یک بلوک مردما کسته شکایت نن که یار مو کسته یک بلوک حقوق مونده حقوق مطلب اینا کسته تنخواهش مثلا کسته پورا ما تو کار کده تنخواهی تو کسته بلی چیزای دیگه اونار چانس نده که یار اونا کلیر کنه یا فر مثال اونا خانه گیرو کده یا اولی گیرو کده یا دکان گیرو کده یا گاڑی خریدن یا فر مثال سامان خانه خریدن زن چی اولاد چی شوش در یک جای ماندن زن اولاد چی کسته پس پوش چی ماندن یا شوشر کسته برو بدر کدن اولادش کسته زو بعد دیگه جای کسته برو بدر کده شو از اولاد خبر نی اولاد شو خبر نی از خاطر ازی که مگه سلفوناش گرفته شده بازیار سلفوناش کسته میده کده بازیار کسته پیساش گرفته پرس گرفته دوکرین ضرب میزنه به هر حال
خلاصه کسته ای واقعات کسته که درو موشه در اینچ کسته بعضی قوما کسته اینچ کامنتری کده که مثلا کسته اسلام مثلا یعنی گپ ما سلی واقعات رس خاطر زی گفتم از خاطر زی نگفتم که یار ما بگم قد مهاجرا کسته غیر انسان میشه قد انسان مهاجر دیگه مظلوم است دیگه علی مثلا کسته د دور از ما پیش از که ما اونجا برم یک کامنتری دیگه هم کسته درباره انسانی حقوق کنم که د دور از ما شما خبر استن که یک کلانترین نظریه که مطلب یونیورسال بود که مثلا کسته پوره ملکا کسته ور قبول کردد او کسته به انسانی حقوق بود دیگه امروز کسته شما خبر استین ای واقعاتی که شما شده می جنگا که دزی تیم کسته شدن د بنیاد از جنگاش موش کردن که اولاتای ریزه اسکول اسپیتال زن مردمایی که برای پناه مبرن یا مردمایی که برای خوراک ماین خلاصه کسته دیگه انسانی حقوق دزی دور کسته مطلب صرف د انزی حد کسته محدود منده که د بنیاد شهریت تو که فر مثال اگر تو شهری یک ملک است که او ملک از لحاظ دفاعی از لحاظ اقتصادی طاقت داره قوت داره بس تو پورا شهری حقوق تور کسته محفوظ است ام درون ملک محفوظ است ام برو ملک محفوظ است چرا که ملک کسته حقوق شهریه خور کسته تحفظ میده پس اگر تو شهری یک طاقتور ملک است پس تو کسته انسانی حقوق کسته فول برای تو کسته اپلای میشه اگر تو شهری یک طاقتور ملک نی شهری یک کمزور ملک است بازو کسته تو انسانی حقوق است رو بعضی سایش کسته قبول میشه بعضی سایش کسته قبول کسته نمیشه و اگر لیکن تو شهروند یک ملک است که تبای در بعد برنامه جنگ است بس تو تقریبا انسانی حقوق نداره بس از تمام در بدر او انسان است که اونا مهاجر است که اونا استیتلس است که اونا کسته پناه پس پشت از نه هیچ ملک نیست و اونا خو هیچ انسانی حقوق چیز که از انسان کدام لیول از نکسته تاتر موره امیتر که امی واقعیت کسته نشده پس این شد یک شکست انسانی حقوق که مطلب یک دینوال یک نظریه کسته البته صرف د زو شکل شی باقی مانده د شرطی که مطلب تو کسته ملکا ای کسته بسیار اهم نکته است برای آزره کسته خاص طور پر از خاطر ازی که مو وقتی که مطلب اگر وش کده نه مطلب بعضی آزرگوز مو کسته که روشن فکر است یا فرض مثال که اکتیویست است اونا کسته کلو گب از انسانی حقوق مزنه گب از حقوق زنا مزنه گب از حقوق اولادای ریزه مزنه تو حق زن حق اولاد ریزه حق مرد حق انسان ان جنرال او زمان میشه تا که تو یک نفر دیگه داشته باشی که او کسته حق بگیر باشه اگر حق از او خورده شد او کسته خود یک پشت و یک پناه کسته داشته باشه یک بچه‌ای که بی سرپرست باشه اولاد ریزه که بی سرپرست باشه که خاندان پس پشتی نباشه خاندان چه او سپورت نتنه او تایپای میشه در هر ملکی که باشه او کسته تایپای میشه یک زنی که مثلا کسته پس پشت از او کسته خو یا خود ایندیپندنت و استرانگ نباشه یک پس پشت فامیلی شی استرانگ چیز نباشه او در به در است یک فامیلی که پس پشت از یک قوم مضبوط نباشه اقتصادی طور پر از لحاظ اختیارات او فامیلی کسته تایپای میشه کرش میشه یا قومی که پس پشت از او استیت نباشه و او استیت مضبوط نباشه از لحاظ اقتصادی از لحاظ دفاعی او قوم کسته در بدر و تباه میشه این کسته یک اهمترین پیغام است در نظر از ما کسته برای قوما کسته صحیح است مطلب از لحاظ فکری از لحاظ نظری از لحاظ تئوریتیکال انسانی حقوق بسیار کسته شرافتمند است هر انسان شریف کسته هر انسان شریف النفس کسته هیچ وقت کسته خود قائل نمیتونه که حق یک انسان دیگر کسته بیزنه چی که مطلب او اولاد ریزه باشه یا مثال سیاست باشه دیگه مثلا یخو مطلب خلاف اخلاقیات یک انسان است خلاف چیزی یک انسان است لیکن حقیقت دنیا کسته او ترنی است حقیقت دنیا است که حق و حقوق او زمان میشه تو که پس پشت یک سپورت کسته باشه و چرا که آزره کسته ای نداره یک سپورت سیستم کسته نداره بازمزی خاطر اگر شما ویدیو از مرکز فالو کرده باشین بیشک شاید در نظر شما بورینگ باشه شاید یال شما بیزار آمده باشین که ما همی گبار کسته ریپیت کنم لیکن باوجود از که شما شاید بیزار آمده باشین بازم کسته ما ریپیت کنم از خاطر زو ما ریپیت کنم که مطلب شما اون نظریه را که میخوان شما میتونین برن فلسفه را بخوانین اونها کسته کوت کنین پالیتیشنز را بخوانین اونها کسته گواش کوت کنین یا فرض مثال بگین خو فلانی روشن فکر انترمونه فلانی روشن فکر انترمونه بیشک گپشی صحیح است لیکن ای گبا کسته او زمان ویلیو داره او زمان کسته اهمیت اختیار نه که پس پشت از یک قوت باشه که او قوت کسته اونا را تحفظ داده بیتن
امزو خاطر پورا گبز ما کسته برای امزی است که همکاری ارگنایزیشن سه که شما استیت ندارین بغیر استیت کسته هم اداره هسته او تر چیزا کسته شما جور میتنین او در اداره او تر ارگنایزیشن او تر همکاری هم میتنین که هم ذات شم فایده کنه هم فیملی شم فایده بال کنه هم قوم شم کسته فایده بال کنه و او کس راه را برای شما واز کنه که شما اگر شما استیت اگر شما جور شد شما رو موقع نیچر یا فطرت یا تاریخ هر چیز مگن شما رو موقع که ملاو شد شما استیت که جور کردن هر حفاظت چم بهتنین نگاه هم کسته بهتنین ایتا نشته مثلا کسته همونطور که مثلا حزب وحدت خود جور خود شد بعد از چی سختیه لیکن اون نگاه نتنیسته از را کسته از خاطر ازی که اون انستیتیوشن کسته جور نشد اون نظام و چیزا کسته جور نشد خب ولی در دیسکشن مازبانی دیسکشن کسته برو بدرمشم خب دوستا کسته یه خو انسانی حقوق ولر کسته لیکن اصل یک گبی دیگه هم است که اینجا مطلب اهم است اون نظریه که ما درو گبی شکست میگم لیکن پیش از که ما اور مزید کسته ایر بگم دیگه شما خبر هستن که بعد دوستا کسته امی که مهاجر شدن منیزی کامنتری کردن که یاره اسلام صحیح که مثلا کسته اسلام مرز نداره لیکن ایران کسته مرز داره مطلب این کامنتری کسته شاید شما شنیده باش و این کسته بسیار بسیار خوب گپ است ایر کسته ما میخوایم که قوما کسته باید کسته گوشنشین کنه د گوش کسته ایر کسته د دل خو کسته بشنه ایر کسته د مغز خو بسیار چیزا کنه این بسیار بسیار خوبه اگر چی د دفاع از ایران گفتش ما خلاف ایران نیستم یک گپ ما از اول شروع گفتم یالم بگم لیکن ما خالی درو میخوایم بگم ای که درو قد مهاجره که درو چیزا میشه این خلاف یک نظریه که مطلب ازی پیش کسته از اون چی کسته پریچ شده دیگه اون نظریه کسته درو توی خود اعمال از این اعمال کسته درو شکست کسته برملام شه بس دوستات برای دیفنس از او کسته درو ایر که برمگه که خوب اسلام صحیح کسته مرز نداره لیکن ایران کسته مرز داره این بسیار خوب گبه از خاطر ازی خوب گبه است چر که قومای از مو کسته گبی سر ای گب سرش خلاص نموشه خاص طور پر قومای از مو که مذهبی رجحانات دارن اونا کسته ای تر خیال نه که یاره دنیا را که واقعاتی که د دنیا مشه یا فر مثال دنیای که مثلا فکر منه یا که مردما که اکت منه یا مرتب دیگه مردما که طرف دنیا که توغ منه مطلب سیاست توغ منه اقتصاد توغ منه یا مردم که توغ منه اونا از انگل حق و باطل کسته توغ منه این قبر شما شاید کلوشیندین که از قوما از مو کسته بعضی وقت بعضی میگه یار اگر شما مذهب ندارین کسته کم از کم غیرت داشته باشین یا حق داشته باشین یا کسته ظالم و مظلوم کسته گپ شیر کسته جور کده این قبر میگه یار که شما باید قد ظالم استاده نشین کسته شما قد مظلوم کسته ایستاده شنی دیگه ما هم گم تو کو امی مردمایی که قومایی که درام زیال دفاع کی منایهی که مطلب درام مهاجرات بدور نه مگه سه اسلام مرز نداره اسلام مطلب د عنوان یک نظریه یک فکر یک سوچ کسته یک عقیده اون مرز نداره لیکن ایران خو مرز داره بس ای گپ کسته بسیار خوب گپ است خاطر از خوب گپ است چرا که مطلب از وقتی که اونام گما کسته ای یک اسلامی نظام را کسته مو کسته اینجا جور کرده او اسلامی نظامی صرف ده حد انتظامی حدودی ایران است امی بارڈر که ورش جور شده امی ملک که جور شده اونام گیار مو کسته اینی مردم کسته نه اینی حق و حقوق کسته صرف دنزی مردم میرسه اما اسلامی حق و حقوق که ما یاشت صرف دنزی مردمی که ازی بارڈر برو بدرشته او ازی حق و حقوق کسته شامل نمیشه نظریاتی طور پر صحیح موقع شما هستی لیکن انتظامی طور پر د پریکتیس د پریکتیکل کسته شما او حق و حقوق برای شما اپلای نمیشه زو خاطر یک زنی که مگر ما ویزا دارم ما کسته پاسپورت دارم ما کسته پیسه دارم ما کسته نسخه دارم چرا دوایی نمیده یک کارگری که مثلا کسته شما کسته اونجا میگن یک کارگر که شنده نه از امام جعفر صادق میگه یار یک کارگری که پیش از اینکه عرقایش خشک شما کسته باید حق شرکسته بیدن شنده نه مطلب پریچ خمیشته دیگه لیکن پیروکار مو امام جعفر صادق کسته مو کارگرای بیچارگور کسته سری کار بال کده حق و حقوق شر چیز کی از خانوادهش کسته جدا مو سامان شر جدا چیزش امزواله کسته شر بارڈر پار مگه چرا بیشک تو مسلمان هستی بیشک مطلب تو شیعه هستی لیکن تو کسته اسلام مرز ندارد لیکن ایران کسته مرز داره باز همزه خاطری قوما کسته باید بفهمه که دنیا کسته اگر تو از انگل حق و باطل کسته تو کدی حق و باطل کسته منیخ مرز کسته نداره ده ظالم مظلوم کس حق نداره ده هر ملک ظالم داره مظلوم داره ده هر سر دنیا هر جایی که جنگ میشه اون چی کسته کمزور و ضعیف کسته تی پای اون کسته بلیش ظلم میشه ده هر جایی که جنگ میشه مظلومه کسته همیشه کسته ده بلی حق است اونایی که زوراور است اونا همیشه ده طرف باطل است او معلوم دار است لیکن برای ازی که تو خود خود دفاع کنی خود تو اگر دنیا را زو انگل توخ کدی
تو کست بسیار بسیار کلان کست پشتاوا مشد، بسیار بسیار کلان ضربه مخرمزی پیش کست زر خورد. برای ازو کست تو باید کست مثل باقی دنیا اسلام کست تو کنی. چرا که مثلا ما کست درباره نظریش کست مایم دیگه اینجی کست دوستا کست کم حوصله اگر کنین دیگه اینجی کست تو کو برای ازی که تو او اسلام را که تو میخوای او پرسپکتیو که تو داری او نظریه که تو داری برای ازی که تو جور کنی تو باید از خود یک باردر داشته باشی، یک انتظامی اداره داشته باشی، انستیتوشن داشته باشی، ارگانایزیشن داشته باشی. چرا او دنزو بنیاد تو اونو کست حق و حقوقی که اسلام برای تو قائل کده اونچ کست تو اونا رو محفوظ کده بهتر. اما تر که تو برای انسانی حقوق تو باید کست شهری یک مضبوط ملک باشی برای ازیم که اسلامی حقوق تو کسته چیزا کنی یا حقوق دیگه که اسلام داده تو اونا رو که تو بتنی تو باید یک اختیارات داشته باشی، یک حد حدود انتظامی کست تو برای داشته باشی، یک انستیتوشن داشته باشی که اونا رو پروتکت بتنی. اگر تو نداری بس تو کست یک منی اسلامی حقوق کست تو زیرو داره. اما تر شما کست د زیری چیزی طالبان هم کست وشمنین شما را د عنوان رعایت کست شما قچم برتاومنه شما انسانی اسلامی حقوق کست زیرو قدر پریکاه کست شما در حق نمیده. و اینجام کست شما د عنوان مهاجر که شما به شک بگین ما کست برادر اسلامی شما است ما برای شما کست قربانیات دو ما کست قچم سپورت منم ار کار کنیم نه این کست اسلام مرز ندارد لیکن ایران کسته مرز داره. بس اینی چیز را کسته شما باید کسته ایر کسته باید قوما کسته د ذهن بگیره. چرا که قوما کسته همیشه زور میزنه خاص طور پر مذهبی حق ظالم مظلوم حق باطل ای د حق اینا کسته نظریه اما تر که اسلام مرز نداره اینا هم کسته مرز نداره اینا نظریه اینا تفکره لیکن این پرکتیس ریالیتی دنیا کست د بنیاد حق و باطل نمیچله د بنیاد ظالم مظلوم نمیچله د بنیاد زی میچله که تو یک باوندری داره یا نداره. او باوندری که تو داره دیمارکیشن که تو داره ملک که تو رو مگی آیا تو که باشنده از ملک استه حکومت تم قصداقت داره که باوندری که قائل کده و کانستیتیوشنی که جور کده و اسلامی تعلیماتی که است د بنیاد زو او حق و حقوق پروتکت میتونه درون از بارڈر برو اگر بله ظلم شه از تو پروتکت میتونه یا نمیتونه. اگر میتونه بس تو حق و حقوق داره، اگر نمیتونه بس تو حق و حقوق نداره. دیگه مو گب است که تو ملک داره یا نداره و ملک تو چه قصداقت ورسته. اگر تو مهاجری اگر تو استیتلس است تو گو ملک نداره پس پشت استونیه نه تو اسلامی حقوق داره نه تو مادرن والا کسته انسانی حقوق کسته داره. این چیز را کسته برای قوما کسته بسیار بسیار اهم است بفهم. خب دیگه نقطه نگاهش کسته بیلما دیگه ملک هم کسته بور شما کسته سیریه کسته امروز کسته وش کنه. خب امروز کسته سیریه از بلش کسته حکومت امریکا سانکشنز کسته از بلش بالکت دیکن د زی شرط که هر کس که فلسطینی است اون کسته تو باید کسته دیپورت کنی و تنظیم فلسطینی تنظیمات کسته تو اجازه ندی که دمنی ملک تو کسته یگو تایپ اکتیویتی کسته داشته باشه. حال شما خبر استین که دمنی سیریه کی مردمی که حال امروز کسته د حکومت کی مادن اینا خز یک پارتی نه اینا کسته د 12 پارتی کسته اینا کسته جوړ شدن و این پارتیا کسته یک شکسته از چین مادن یک شکسته از قفقاز مادن یک شکسته تاجیکستان مادن از ازبکستان مادن از قزاقستان کسته مادن دیگه شمالی افریقا مادن کسته از یمن و ایران و عراق و از پاکستان و از هندوستان و دیگه خلاصه کسته از مغربی ملکا شما خبر استین که اینا از پوری سری دنیا کسته این آمد در زی بنیاد کسته که مونج کسته یک اخوتی برادری داره مو کسته یک علمی نظریه کسته که ما درو میخوایم گپش بزنیم اون نظریه چیز است اخوت اسلامی کسته. خب اینا هم گفت مو کسته در بنیادی اسلامیک برادرهود دیگه مو کسته برارای اسلامی است تمام شد جای کیم یک اسلامی نظام کسته موجود. شما امروز کسته تو کدین تا کی ناکی بله حکومت نرسد اینا تاش گبز اسلام میزد گبز اسلامیک برادرهود میزد گبز چیزا میزد سونیس که اونا کسته بله حکومت دوان گفت نه اسلام کسته به شک وټم کې مته مو جدوجہد میکرد وټم اسلام مرز نداشت شمور ویلکم کردی آمادن لیکن یالی کسته مو بریزی کسته یک مرز جورنی این مرز کسته بارڈر سیریه است مو کسته اینجی یک استیت است د نام سیریه کسته مو کسته اینجی کسته صرف قانونی کی مردمای برای سیریه نسته و این مطابق اینترپریټیشن از مو اینجی کسته اونو قانون را کسته مو دنزی محدوده کسته اپلاین بزم تو خاطر مردمای کی فلسطین اونا کسته برای فلسطین میخواین چیزا اونا کسته مو کسته اینجی باید کسته برو بدر کنی دیگه تو کن او جنگ و فساد و چیزا کسته د چی بنیاد شد د کدام نظریه شد د بنیاد عقاید شد د بنیاد چیزه لیکن وقتی سر تا قدمات پرکتیس
ان ریالیتی دنیا که درو چی شد یک انتظامی حدود شد برای زو که حکومت چیزا کرد منیزو که حق و حقوقی مقرر کرد خب فلانی حق نقص داره فلانی نقص حق داره فلانی که حق نداره شما وش کردن منیزو که علاویار که شما که کردار که شما تو منن شما که یک مذهبی دیگه هم کسته که ما درو نامش کسته د ذهن من ما درو توکن مطلب اقلیتار کسته شما توکن اینج کسته حق و حقوق از نار کسته درو کسته زیرم شه خب به هر حال دیگه اینال مو کسته چطور کسته ایر ما کسته د بنیادی شکست کسته ما ایر درو گفتم که چرک تایتل از ویدیو کسته که ما میخوایم بودم که شکست یک نظریه خب نظریه چطور است قوما کسته بعضیا کسته برای دیفنس ازی که مثلا تو یک مردمایی که اینجا مهاجر شده تو کسته از منی ملک اسلامی ملکا کسته که تو برو بدرمنی اور میگه یار بشک کسته اسلام مرز نداره لیکن این ملکای اسلامی کسته اینا کسته خود مرز داره این ملکای اسلامی کسته مو نیشن استیت میگه کانسپت این نیشن استیت سوریا یک نیشن استیت است مصر یک نیشن استیت است ایران یک نیشن استیت است پاکستان یک نیشن استیت است سعودی عرب یک نیشن استیت است یو ای یک نیشن استیت است و نیشن استیت کسته یک مدرن کانسپت است کی کسته از منی مغرب کسته د وجود مادن و ایر کسته و ای قد اسلام تعلق نداشت و ایر کسته یالی اسلامی ملکا کسته این گبر کسته بال کرد خب گبی اسلامیک برادرهود که مو گپ شمیزنی که مطلب د بنیاد ازو تنظیما کسته جور شد یعنی مطلب ما کی پیدا نشد د می چیزا کسته برو بدشت علمو کی ریزه بودی چیزا کسته عروج داشت دیگالتا علمو یک کلانی سی عمر کسته تیر کدی اینا کسته مو عروج چیزا نروش کدی امروز کسته مو د پیشچیم خو تبال مو زنده دیگه مو کسته زوال ازی کانسپت مشمن خب ما چطور کسته زوال ازی کانسپت کسته ما درو گپ شمیزنم بنیاد اولنا اسلامی ریاست کسته او بلی مهاجرت هی اشتشت حضرت محمد کسته قد اصحاب خو از منی مکه کسته مهاجرت کردن آمدن د منی مدینه کسته خال مردمایی که د مدینه میشست اونا انصار گفتم شد اونایی که از مکه آمدن اونا کسته مهاجر کسته گفتم شد این ترمینولوژی از منی است این ترمینولوژی خودی اسلامی ترمینولوژی است که اونا کسته برای مردمایی که از مکه آمدن اونا کسته مهاجر گفت اینایی که لوکال بود اینا کسته انصار گفته شد خو حال مطابق اخوت اسلامی نظریه شرکی اشته شد که بنیادی از ریاست اشته شد اول نه که خاص طور پر من پاکستان کلو ایر پاپولارایز شد از خاطر ازی که مطلب سیاسی رنگ داده شد که میگم ریاستی مدینه کسته خاص پر دور عمران خانی کانسپت کسته کلو ذکر شد خدا اونچ کسته ازی پیش ما قچمور گفتم و شما خبر هستین ریپیت هم ما کسته کلو منم شاید شما کسته برایشون کسته آزاردهندم باشه از خاطر از که یک گبر کشمو خبر است نو کسمو بار بار ریپیت لیکن حقیقت علمی است که نه کسته تاریخی حقایق است که ما دونار کسمو بیان کنی و تا کی مطلب مو بفهمی که دزید روزایی که مطلب پیش چی مزموسته اگر مو دنیا را صرف اتر که قوما خوش ترن که از انگلی حق و باطل کسته توخ کنی از انگلی ظالم مظلوم کسته که توخ کنی مو کسته دنیا را صحیح نمیگنی تا که دنیا است اوتر نمیگنی بس چیکار میشه که ضرب مخری مردم مو کسته ضرب مخری خودون مو کسته ضرب مخری اوتر فیصله اون دیسیژن انرژی خو چیزی خور کسته وابستگی خورده و تر جای کسته مو خرج مونی د جایزی که برای مردم خود کنی د جایزی که برای خودون کنی د جایزی که مو مت فکر خود کنی فکر مردم را مونی انرژی خود جایزه مونی بس ټپ شرم کسته مو مخری مقصد ام زی ویدیو کسته یعنی میست ما خلاف گو ملک نمیخوایم بگم خلاف گو عقیده نگم چه که د زود نه د فایده از موسته نه د نقصان از موسته نه دیگه همزه خاطر خب بنیاد اولنا ریاست کسته د اونجا شما خبر هستن که اونجا کسته اونا زمین خور کسته تقسیم منن کاربار کسته تقسیم منن خانایخ کسته تقسیم منن تاکه مهاجر کسته سیتل مشن و او مهاجرا کسته او قدر مطلب منی مدینه منی اولنا اسلامی ریاست کسته او خسته قدر مشن خال حضرت محمد خو پیغمبر بود خو صحیح است خب بعد از حضرت محمد کسته خلفایش کی جور میشه اولنا خلیفه اسلام ابوبکر مهاجر است دومنه خلیفه اسلام عمر کسته مهاجر بود سیمنه خلیفه اسلام عثمان کسته مهاجر بود چهارمنه خلیفه اسلام کسته حضرت علی مهاجر بود از بعد جنگایی کی موشن منی اسلامی دنیا کی تقسیم موشن جنگ موشن دیگه شما خبر هستین حضرت علی علیه السلام کی قد معاویه کی جنگ نه معاویه کسته مهاجر بودن حضرت علی علیه السلام مهاجر بودن مهاجرا کسته جنگ نه پوره اسلامی دنیا کسته منی تقسیم من از بعد کی جنگ امام حسن و معاویه موشه او هم کسته اینمی تر کسته اردوش مهاجر از بعد کسته که امام حسین علیه السلام که قد یزید جنگ اینا هم کسته اردوش مهاجر بودن انصار کسته منی جنگای اسلامی کسته رول نداشتن تقسیم بندی جنگ و فسادم که شدن نه صرف کسته مهاجرا یک قسته قدور میشه که اونا حکومت ها هم د پیش از نبودن د مهاجرا د انصار کسته خلافت من میرسه حکومت ها من میرسه از بعد جنگ و فسادا که موشه قربانی هم کسته انصار کسته
خول میشه دیگه. ما مطلب شما خالی یک تاریخ اسلامی رو کست گپشیر کست میزدم که مطلب اسلام کست مهاجرت از بنیاد اسلامی است. امزو کست کلندر اسلامی کست هیچ شما خبر هستین کلندر اسلامی کست هجره کست مگنه هجری مگینی قص تاریخ هجری یعنی قص تاریخ هجری یعنی هجرت حضرت محمد کست نه دیگه خو و مهاجر و مهاجر پذیری کست این سنت حضرت محمد است و این کست بنیادی اولین ترین ریاست کست زمینه است. اولین ترین نه صرف پیغمبر شکست از بعد خلفای شکست بودن نه تمام کست مهاجر بودن از بعد جنگا که شدن ما کست گب خور پیدم لیکن اهم است اونا تمام شکست مهاجرین کست کده بود لیکن او ریاست کست قد زی ریاستایی که عالی د دنیا عالی د جدید دنیا هستن اینا کست فرق است. این ریاستایی که مدر گپش میزنی اینا کست نیشن استیت است. اینا مگه مو کست او زمان کست واقعا اسلام کست مرز نداشت چرکی مردما کست از یمن میماد مطلب مردما از ایران میماد مردما کست از افریقا میماد مردما کست از یوروپ میماد مردما کست از دیگه جای آسیا کست اینا تمام کست میماد اونا کست تمام امت اسلامی میشد. شما خبر هستین که مثلا ما قد شما چیز بگم دیگه البته شما نامار شنیدین دیگه مگه بلال حبشی است فر مثال کست سلمان فارسی است دیگه مطلب شما کست توقن که مطلب از هر قوم از هر قبیله کست دمنی اسلامی معاشره کست بودن مهاجر بودن آمدن کټ کټا دما کست دمنی اسلامی معاشره جوړ شدن. لیکن امروز را کست مو که درو گپ شمیزنی امروز که مردم درو گپ شمیزنه که اسلام مرز ندارد لیکن کست ایران مرز داره مثلا کست پاکستان مرز داره مثلا کست سوریه کست مرز دارن دیگه این کست شکستی از اون نظریه است. ای اسلامی ریاستایی که امروز کست مگب میزنی اینا نیشن استیت است. اینا او اسلامی ریاست نیست که حضرت محمد داشته. امروز کست اینا مگه اسلامی امارتی افغانستان کست اینا کست خود مرز داره حد داره حدود داره اینا کست مطابق سنت حضرت محمد نیست. اسلامی جمهوری ایران کسته ای کسته مطابق سنت حضرت محمد کسته نیست مطابق از ریاست کسته نیست و امروز که اسلامی جمهوری پاکستان کسته اینا کسته تمام ازی مطلب چیزا کسته اینا تمام شی نیشن استیت است. ما خلاف نیم مطلب شما باید دیستینکشن کن. ما صرف از خاطر ازی میگم که قوما باید کسته این حقیقت را باید کسته اینجی دیستینگویش کنه این فرق زیر کسته بدنن که یار اگرگو ملک کسته نام خور اسلامی پس پوشیشت بس او کسته لباس اسلامی پوشید بس ناره اسلامی داشت بس مطلب شنی کسته اونا حق است بس مطلب شنی است که اونا کسته مظلوم است. اینجی اگر تو دنیا را زینگل تو کدی سی مطلب جذباتی تعلق است ما قضو کسته چیزی شر نمونم اور کسته ما نفش نمونم لیکن ای قبر کست شما مد نظر خور بگیرین اگر فر مثال گو کس مگه یار ما کست اگر اینجا انقلاب کردم این انقلاب از ما کست اسلامی ای کست دمانی پوری دنیا کست پیلاو میشه ای کست انقلاب از ما کست د انقلاب مهدی کست میرسه من دعوا صحیح است من نظریاتی طور پر صحیح است لیکن عملا نمیشه عملا کست پاسیبل نیست. عملا شما کست وش کردین از خاطر زو پاسیبل نیست که اونا اگر فر مثال کست یک مهاجرای مظلوم را کست اونا کست پناه دادن نمیتونه او مطلب اگر مو قصد مطلب دل نداره نو قصد گنجایش هم قصد جگه منی خانیخ نداره که یک چند میلیون کست مظلوم ایتنی اونا از کن مستی رفته باشه نه مظلوم هستن ملکش تباش دن منیش کست جانش ده خطر هستن اقتصاد ندارن از گشنگی کستن جمهور مطلب اونجی کست چیزا ندارن دیگه علی مطلب اونا کست تحفظی جسمی جانی ندارن تحفظی خاندان ندارن تحفظی عقاید خود ندارن عقاید چی محفوظ نیه ناموس شکست محفوظ نه منی مزو ملک خودم شکست دیگه کست کورش کست محفوظ نه تعلیم شکست محفوظ نه اولادش از حق تعلیم کست محروم خو خاتون روش کن که بلش پابندی دیگه منی افغانستان کست بلی تعلیم شي خوالم بیچاره مجبور دیگه یا از خاطری تحفظ جان خو یا از خاطر تحفظ ناموس خو یا از خاطر عقاید خو یا فر مثال از خاطر تعلیم اولادای خو فیوچر اولادای یا از خاطر از اینکه مطلب اون روزگار نه کار نه مجبور میشه از خاطر گونه گوچه سو مهاجرت کرده یک ملک دیگه موره بریزی که مثلا یک زندگی بهترتر مطلب نسبتا محفوظ تر کست داشته باشه دیگه عالی مطلب کست هزار چیزر کست مخور اگر تو نمیتونی کست اینج گنجایش برای زو کست تو دمانی خانیخ کست اشته نمیتونی پس دعوای ایک ما دنیا را ما کسته برای دنیا را مدیریت کنم دنیا را ما کسته تحفظی ناموسی پوری دنیا را کنم تحفظی عزت
پوره دنیا را تحفظ خوراک شیر کنم، تحفظ تعلیم شیر کستم، تحفظ زندگی خوش قسمت در کست ما اونار کست وعده شیر بندم خیلی انقلاب مهدی خو می دیگه پوره انسانار کست همونطور که پر از جور و ظلم است، همونطور ما کست رو پر از عدل و عدالت نو خواهد عدالت خو نمینا تمام زی چیز است. پس تو که دعوایش منی که مو مطلب خود خو پریپیر منی بریزو گپ والا صحیح است، ده حد نظریه صحیح، ده حد گپ صحیح خوبه، لیکن ده حد عملا موش منی که نمیتونه یک آدمی یک نظام یک سیستمی که مردمی خود خوره نمیتونه، یک چند مهاجر را که نمیتونه منیج کنه، یک مثلا فیلیر منیجمنت از لحاظ ریسورسز خوب پور است دیگه، ولی لازمی است خودتو بگیر مو اینجا جنگ فساد است، مثلا سکیوریتی ایشوز است، خو نیلو منی شارای کست نیلو منی دیهاتای کست نیلو تر که تو منی خو برایش گلیده سری مرز کست امونچ کست برایش کست اور جور کو دیگه اردوگاه کست جور کو منی اردوگاه کست برایش کست کی هسپتال جور کدی سکول جور کدی کار وردی برایش کست فیکتریز زدی برایش کست بجلی دادی آو دادی گیس دادی خو ماجرا میشنه دیگه شرکار دادی خو کارگر ارزان تو میلاوم شه ام تو ام ملک است تو فایده نه ام کست اوناف ام مهاجرا کست فایده نه لازمی نیست که تو منی شهرهای پیلاو کن، لازمی نیست خو یک انتظامی سولوشن است که مطلب یک کلان انتظامی فیلر است. اگر مطلب یک نظام یک سیستمی که مثلا نمیتونه چند میلیون مهاجر را منیج کنه او دنیا را کستم ما دعوانه که ما مطلب دنیا را کستم منیج کنم. به هر حال مطلبی کستم او نظریه‌ای که د بنیادی سنت حضرت محمد است، اون نظریه که حضرت محمد کسته پیش کرده بود و بنیاد اولنا اسلامی ریاست اشته شد او کسته دمنی دنیای نشن استیت دزی دنیای جدید کسته عملا کسته شکست خورده، ام د ایران موش کدی ام کسته مورد سوریه کسته اوش کدی دو انقلابات، یک شکست شیعه یک دنیش سنی و مور کسته دمنی افغانستان هم کسته مور کسته اوش کدی. خب به هر حال دیگه دوستا کسته ما تایم شم کسته ضایع نمونم، لازمی است این کسته خوشگوار تاپیک نیه که ما طبقا چون دیسکشن لازمی است یک گروه قومایی که جذباتی مذهبی دارن یا فرمثال جذباتی عقاید دارن که است قد ملکا که است وابستگی جذباتی دارن یا اونا که است جذبات از نا که است مجروح میشن، ما که است اوپن هستم اگر شما سوال دارین کست دزمه بیرسن بشک بنیاد چی کست مذهبی باشه، بشک بنیاد چی اقتصادی باشه، بشک بنیاد چی سیاسی باشه، ما متعلق فهم از خود کست کوشنم جواب بدم. شرطی است که مثلا سوالا جوابا کست ایتر باشه که د فهم و درکی عمومی مردم کست فایده برسن. مقصد امزی ویدیو است ما تا گفتم ما خلاف گو ملک نیم، خلاف گو مذهب نیم، خلاف گو عقیده نیستم، خلاف گو سیاسی نظریه نیستم، چرکی برای ما نظریات زیاد اهم نیه، در نظر از ما کست نظام سیستمی که تو بیلد منی، چرک سیستم نظام است که یک مردم را کست خدمت منی، یک مردم را کست بچاو منه، همونطور که ما از پیش گفتم انسانی حقوق داره، اسلامی حقوق داره، هر رنگ مطلب تو هر بنیاد تو یک حقوق داری اون مطلب تحفظ داده میتونه. نظام که نباشه نه سیستم که نباشه ارگانایزیشن که نباشه نه حق و حقوق است صرف گب است، گبی که مطلب گفتم شد گبی مفت. به هر حال به هر حال دوستا اگر شما سوال دارین، شما تنقید دارین، شما تجویز دارین، شما بهتر ایدیا دارین دز ما کست برسنین ما کست خوشحال میشم. یک جهان تشکر. اگر روز تیم گوش منین روز شم خوش، اگر شاو تیم گوش منین شاو شم خوش.